شروع امیدوار کننده سریالی که خیلی ها ازش ناامید بودن. سلام و درود خدمت شما دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. من حسنم و توی این ویدیو میریم سراغ بررسی و موشکافی 3 قسمت اول از فصل دوم سریال ارباب حلقه های قدرت. با من تا آخر این ویدیو همراه بمونید. اما قبلش حتما یه لایک به ویدیو بدید، کانال رو هم سابسکرایب کنید تا بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیومون. تو شروع قسمت اول ما میریم به آغاز عصر دوم دنیای ارباب حلقه ها و سایرون اصلی رو میبینیم. یعنی بهتر بگم چهره قبل از هالبرند رو میبینیم. وقتی سایه شکست میخوره، چهره جدیدی به خودش میگیره و دوباره برمیگرده. این جمله‌ای بود که سایرون داشت به اورکا میگفت. در واقع اون میگه که مورگات مرده و حالا باید اون رو به عنوان فرمانروا و رهبر خودشون قبول کنن. سایرون در حرفاش میگه که به دنبال قدرتیه که قدرتی از جسم نیست، بلکه قدرتی بر جسمه. یعنی قدرتیه که جسمی نیست ولی بر روی جسم تسلط داره. جدا از اینکه چهره سایرون فرق میکنه، شخصیتش هم فرق میکنه. از حرف زدن اون متوجه میشیم که اون کاملا مغروره و نگاهی از بالا به پایین و تحقیرآمیز به اورکا داره. و همین دلیل هم است که اورکا اون رو دروغگو خطاب میکنن و از اون زیاد خوششون نمیاد و در عوض آدار رو پدر خودشون میدونن و عاشق آدارن. اما دلیل اصلی این که چرا اورکا از سایرون بدشون میاد رو در ادامه بهتون میگم. در ادامه این سکانس هم اونها در نهایت سایرون رو میکشن، بهش خیانت میکنن. در لحظه آخر روح سایرون از بدنش جدا میشه و یک انفجار بزرگی رخ میده که کل منطقه فرودوایت رو در بر میگیره. حالا وقتشه که ببینیم چطور وقتی سایه شکست میخوره دوباره چهره جدیدی به خودش میگیره. باقی مونده سایرون شکلی سیمبیوتی داره که من رو یاد ونوم دنیای مارول میندازه. این موجود سیمبیوتی از تغذیه کردن از موجودات دیگه است که رشد میکنه و در نهایت هم با از بین بردن یک زن روستایی تبدیل به هالبرندی میشه که ما اون رو میشناسیم. ولی خب این پروسه برای ما زمان خیلی کمی برد. اما اگه سری به کتابای تالکین بزنید دوستان، باید بگم که این پروسه سالها زمان میبره. توی کتاب‌ها نوشته که هر بار که سایرون بمیره سالیان سال طول میکشه که دوباره به شکل سابقش برگرده و با هر بار مردنش هم این پروسه طولانی‌تر میشه. پس احتمالاً این پروسه چند دقیقه‌ای شاید حتی صدها سال زمان برد. اما بذارید دلیل اینکه چرا اورکا اینقدر از سایرون متنفرن و اینقدر از آدار خوششون میاد رو بهتون بگم. اون چیزی که ما تو فیلم‌های ارباب حلقه ها دیده بودیم، اورکا باید خدمتگزار سایرون باشن نه دشمنش. برای جواب دادن به این سوال باید یک نگاهی کوتاهی بکنیم به اورجین شخصیت آدار که باید بگم بچه‌ها من خیلی کتاب‌های ارباب حلقه ها رو نخوندم، اما با تحقیقاتی که کردم چیزی که میدونم رو الان براتون میگم. طبق تحقیقاتی که من کردم، آدار جزو اولین اورکای دنیای ارباب حلقه هاست که مورگات اون رو گرفت و اونقدر شکنجه کرد که از الفی که بود به اورک تبدیل شد. و از اونجایی که آدار سن خیلی زیادی داره، بسیار برای اورکا قابل احترامه و به نوعی پدرشون محسوب میشه. اگه یادتون باشه تو فصل اول زمانی که گالادریل به دنبال سایرون بود، وارد یک غاری میشن که اونجا کلمات باستانی و شیطانی سایرون رو نوشته بودن و اگه حتی دقت میکردید اورکایی رو میدیدید که داخل سنگ‌ها گیر افتادن. این نشون میده که سایرون برای رسیدن به اون قدرتی که ازش حرف میزد، تعداد زیادی از این اورکا رو طی آزمایشاتی که انجام داده کشته. حتی تو فصل اول آدار به گالادریل میگه که از اینکه اورکا به دست سایرون کشته میشدن عصبانی بودم و در نهایت سایرون رو کشتن. اما در ادامه ما دیدیم که چطور سایرون اون نشان پادشاهان جنوب رو به دست آورد، سوار کشتی شد، حتی به اون مرد خیانت کرد و در نهایت اتفاقاتی افتاد که ما در فصل اول دیدیم که اون چطوری به گالادریل رسید. تو سکانس بعدی بریم به زمان حال و درگیری بین گالادریل و الروند که یه نکته جالب هست اینجا بچه‌ها. سریال ارباب حلقه درست مثل فیلمش از جایی که تموم شده بود شروع میشه. یعنی دقیقاً داستان از جایی شروع میشه که الروند اون نامه رو خوند و متوجه شد که هالبرند از پادشاهان جنوب نیست و یک شخص دیگه است و اونجا بود که حلقه ها رو از گالادریل قاپیده بود و به سمت گیلگالاد در حال حرکت بود. در همین لحظه که گالادریل به سمت گیلگالاد میرفت، ما میتونستیم برگ‌های درخت الدار رو ببینیم که روی زمینه و این نشون از همون مرگ این درخت میده که الفا باید از اونجا نقل مکان کنن. اما توی این درگیری در نهایت گیلگالاد به الروند میگه که حلقه ها رو پس بده و ما باید از این حلقه ها برای شفا دادن به درختمون استفاده کنیم که الروند هم این حرف رو قبول نمیکنه و برای من سواله که چرا قدرت حلقه ها الروند رو وسوسه نکرد. در نهایت الروند خودش رو از آبشار به پایین پرت میکنه که اینجا یک اشاره به مادرش داره. در داستانه ارباب حلقه ها الوین که مادر
مادر الروند میشه زمانی که یکی از سیلماریل ها رو در دستانش داشت. زمانی که میخواستن اون رو ازش بگیرن خودش رو به آبهای آزاد میندازه و اینجا الروند دقیقاً یک کاری مثل کار مادرش رو میکنه. از الفا که به سمت موردور بریم میبینیم که سایرون خودش رو تسلیم اورکا کرده و یه نقشه خیلی جالبی توی سرش داره. اون آدار و الفا رو از اومدن سایرون میترسونه و میگه که یک دوست غریبه‌ای داره به الفا کمک میکنه و اونها در حال ساخت یک قدرت فراتر از گوشت و پوست و استخونه. در واقع سایرون این حرف رو از عمد به آدار میزنه چون آدار این حرف رو فقط و فقط از سایرون شنیده بود و اینجا آدار میفهمه که سایرون برگشته. اما اینکه چرا هالبرند خودش رو تسلیم اورکا کرده بود، در واقع اون نقشه داشت تا اورکا رو با الفا به جون هم بندازه و خودش از این نابودی سود ببره. اون به آدار میگه من رو آزاد کن تا من این غریبه رو برات پیدا کنم. میشه گفت نقشه اصلی سایرون این بود که به اونها بفهمونه که برگشته و قراره که دمار از روزگارشون در بیاره. یه نکته که من خودم اصلا متوجه نشدم این بود که چرا اصلا شخصیت آدار رو عوض کردن. یکی از معدود نکات مثبت فصل اول همین بازیگر آدار بود. درسته که بازیگر جدید هم نقش آدار رو خوب بازی کرده اما فعلا من خیلی ارتباطی باهاش نگرفتم و جالب اینجاست که اصلا هیچ دلیلی هم اعلام نکردن که چرا این بازیگر رو ریکست کردن. در زمانی که سایرون زندانی آدار بود ما دو نکته رو متوجه میشیم. یکی اینکه اون به زبان سیاه صحبت میکنه و همون موجود گرگ مانند وحشی رو میتونه رامش بکنه، دقیقاً همون کاری که توی دریا با اون موجود بزرگ انجام داد. و مورد بعدی اینکه زمانی که به آدار سوگند میخوره در واقع داره به خودش سوگند میخوره. اگه به حرف سایرون دقت بکنید اون میگه که سوگند میخورم تا به ارباب موردور خدمت کنم. تو سکانس بعدی ما میرسیم به نوری و جادوگر غریبه که هنوز نمیدونیم این شخصیت چه کسیه. خیلی ها فکر میکنن که اون گاندولفه که در ادامه بهتون میگم اون گاندولف نیست و خیالتون راحت باشه. اونا پاپی رو پیدا میکنن که نشون میده توی این مدت سفرشون مسافت زیادی رو طی نکردن و داشتن دور خودشون میچرخیدن. از دلایلی که بهتون میگم که این شخصیت گاندولف نیست اینه که توی کتاب اونطور که من تحقیق کردم میگن که گاندولف هیچ وقت هیچ سفری به شرق نداشته اما الان خود غریبه در شرق و داره سفر میکنه و بعید به نظر میرسه که سازنده های سریال همچین موضوعی رو از خودشون در بیارن و توی کتاب دست ببرن. اما مورد مهم در مورد غریبه و نوری و پاپی افرادی هستن که اونا رو دنبال میکنن. این افراد نماد تک چشم دارن. در دنیای ارباب حلقه ها نماد چشم نماد سائرونه. اگه اشتباه نکنم طبق چیزی که من تحقیق کردم دوستان، سائرون در یک عصری که نمیدونم عصر دوم بوده یا اول بوده در شرق زندگی میکرده و احتمالاً اونا از فرقه حامیان سائرون باشه. اما در ادامه ما با یکی از مهمترین شخصیت‌های ادامه سریال آشنا میشیم، یعنی شخصیت کیردان کشتیساز. الرون جای اون میره و بهش میگه که ما باید حلقه ها رو نابود بکنیم و از قدرتشون استفاده نکنیم. که خب عجیبه، کیردان کشتیساز حلقه ها رو میگیره و میره که اونا رو وسط دریا بندازه که همونطور که دیدید یک موج به قایق اون میزنه و اون رو از کار منصرف میکنه. همونطور که گفتم بچه خیلی این شخصیت توی دنیای ارباب حلقه ها و مخصوصا این سریال مهمه، چون جزو 3 الفیه که صاحب حلقه میشه و اگه دقت بکنید این شخصیت ریش داره. در واقع در طول تاریخ ارباب حلقه ها فقط 2 الف بودن که ریش داشتن. دلیل این موضوع اینه که کیردان کشتیساز وارد مرحله و چرخه سوم زندگی شده دوستان، چیزی که برای 99% الفا کاملا غیر ممکنه. اون اونقدر پیره و سنش زیاده که اونطور که من تحقیق کردم اون جزء اولین الفا به حساب میاد و اون در جایی به اسم کویونن به دنیا آمده که محل تولد اولین الفا در دنیای ارباب حلقه ها بوده. سکانس کات میخوره و ما آواز گیلگالاد رو برای مردمان الف میبینیم که توی آوازش هم میگه درخت داره میمیره و ما باید اینجا رو ترک بکنیم. در همین لحظه کیردان کشتیساز میاد و حلقه رو به دستش کرده، به گیلگالاد میگه که ما باید از حلقه ها استفاده بکنیم، که برای من خیلی جالب بود که اون حلقهش رو انتخاب کرده بود و از قبل هم تو دستش کرده بود. اما با داد و فریاد الروند به ما طوری نشون دادن که این حلقه هان که صاحباشون رو انتخاب کردن. درست زمانی که 3 نفر حلقه ها رو تو دستشون میکنن درخت الدار احیا میشه و دوباره زنده میشه. اما در سکانس آخر قسمت اول ما میبینیم که سایرون به ارگیون میره تا با کلبرینبورن دیدار کنه. بریم به قسمت دوم دوستان، جایی که ما کوه نابودی رو میبینیم. در نقشه ریشه های سیاه رنگ از کوه نابودی شروع به رفتن به سمت کازادوم، یعنی محل دورفا میکنن. من به شخص عاشق همین عظمت ارباب حلقه ام بچا. شما ببینید که تو رشته کوهی به این بزرگی چطور اومدن و یک شهر بزرگ خلق کردن و با آینه های بسیار بزرگ نور رو بازتاب میدن و اونجا رو روشن کردن و حتی دارن کشاورزی میکنن. در ادامه ما دیسا و دورین 4 رو میبینیم. همینجا
اینجا یه پرانتز باز بکنم بگم که بازیگر این نقش ایرانی دوستان، در اصل ایرانی آفریقاییه که توی انگلیس بزرگ شده. ایشون خیلی راحت فارسی حرف میزنه و در تظاهرات سال گذشته در مورد مهسا امینی هم خیلی زیاد از زنهای ایرانی حمایت کرد. خب برگردیم به سریال. جایی که دورین و دیسا پول زیادی برای خرید ندارن، دلیلش هم اینه که اون از طرف پدرش عزل شده و حالا مثل مردم معمولی زندگی میکنه. درست تو همین لحظات دیسا یک سری ارتعاشاتی رو از سنگ متوجه میشه که همین ارتعاشات باعث میشن که اون آینه ها از بین برن و شهر کازادوم توی تاریکی فرو بره. اما در ادامه ما تیتراژ ارباب حلقه ها رو میبینیم که خود این تیتراژ یک ویدیوی جداگانه میطلبه دوستان. اما به طور خلاصه بگم خیلی چیزای مهمی توی تیتراژ نیست به جز یک سری اشاراتی که الان چند نمونه مهمش رو بهتون میگم. اونطور که من تحقیق کردم، خدای دنیای ارباب حلقه ها این دنیا رو با استفاده از امواج موسیقی درست کرده و برای همین هم است که ما شنهایی رو میبینیم که با امواج موسیقی تغییر شکل میدن. مثلا توی تیتراژ شنهای قرمز نماد سائرون و شرارتشه که به سمت همه چیز حرکت میکنه و همه رو در بر میگیره. ما در ادامه حلقه ها رو میبینیم 9 حلقه انسان ها، 7 حلقه دورفا و 3 حلقه الفا. ما میتونیم چشم سائرون رو ببینیم، نماد بالروگ رو ببینیم و از همین جور دستا که خیلی چیزهای مهمی نیستن. اما برسیم به رویای گالادریل که اون بذرهایی رو توی زمین میکاره. کلبرینبورن رو میبینه، اون میگه که من مهمونی داشتم که منظورش همون سائرون بود و در همون لحظه بذرهایی که کاشته بود تبدیل به درخت میشه و کلبرینبورن رو احاطه میکنن، اون رو میکشن و در همین لحظه کلبرینبورن به زبان سیاه جملاتی رو میگه که سائرون در زمان ساخت حلقه ها گفته بود. اون میگه 3 حلقه برای پادشاهان الف زیر آسمان، 7 حلقه برای پادشاهان دورف در خانه های سنگیشان و 9 حلقه برای پادشاهان انسان که محکوم به مرگن. همونطور که گفتم این یک رویا بود و در ادامه ما میفهمیم که گیلگالات هم از این رویاها میبینه. اون به گالادریل میگه که من دریاهای خشک شده رو دیدم، ابرهای سیاه رو دیدم. در واقع ما اینجا میفهمیم که حلقه ها قدرت هایی که الف ها داشتن رو تقویت میکنن دوستان، نه اینکه قدرت های جدیدی به اونها بدن. اما قبل از اینکه بریم به ارگیون، سریال به ما نشون داد که اون 2 فرستنده نامه گیلگالات که نشون میداد هالبرند همون سائرونه به قتل رسیدن و هنوز مشخص نیست که اونها توسط چه کسی یا چه چیزی به قتل رسیدن. حدس من اینه که اونها توسط برو وایتا به قتل رسیدن که ما در تریلر فصل دوم اونها رو دیده بودیم. اما بریم به شرق دنیای ارباب حلقه ها، جایی که ما میریم و با این گروه مرموزی که نماد چشم داشتن بیشتر آشنا میشیم. اونها 3 معبد دارن و یک جادوگر تاریک اونجاست و ما میبینیم که اون 3 نفری که در فصل اول به دنبال غریبه بودن در از خادمان این جادوگرن. این که میگم جادوگر تاریک چون که در تیتراژ سریال هم نام این جادوگر رو جادوگر تاریک اسپردن. همین الان خیالتون رو راحت بکنم که باز هم بگم این 2 شخصیت سارومان و گاندولف نیستن دوستان، چون اونجور که من متوجه شدم در اون برهه تاریخی هنوز سارومان فاسد نشده بود و گاندولف هم که گفتیم مثلا به شرق نرفته بود. احتمال میدم که این 2 نفر جادوگرهای آبی باشن. احتمال میدم باز هم میگم که کسانی که داستانهای ارباب حلقه رو خوندن بهتر متوجه میشن که جادوگرهای آبی چه کسایی هستن. اما برسیم به گفتگوی الروند و کیردان که خب ما اینجا میبینیم که این شخصیت داره ریشاشو میزنه که به نظر من تاثیر حلقه است. اون به الروند میگه که ما میتونیم استفاده های بهتری از حلقه بکنیم و اینقدر نگاه منفی به قدرت حلقه ها نداشته باشه. بریم به کازادوم، جایی که ما متوجه میشیم غیر از خود کازادوم 6 قلمرو دیگه دورفا هم دچار چنین اتفاقاتی شدن. در ادامه دیسا با 3 زن دیگه که خواننده های سنگی محسوب میشن میان تا با آوازهایی که میخونن تا با روح سنگ ارتباط برقرار کنن و راه نور رو به داخل کازادوم پیدا بکنن که خب ما دیدیم که کار هم خرابتر شد و راه چاره ساخت حلقه ها برای پادشاهان دورف. در ادامه ما دیدیم که افرادی که به دنبال جادوگر غریبه و پاپی و نوری بودن به اونها میرسن، درگیری ایجاد میشه و جادوگر غریبه از جایی که نمیتونه قدرت‌هاش رو کنترل بکنه یک گردباد میسازه که همه رو در بر میگیره. اما نکته عجیب ماجرا کلمه‌ایه که یکی از این راهزن‌ها به کار برد. این راهزن کلمه زوگور رو به زبون میاره که جالبه بدونید این زبون از زبون مردمان نومنوره و معنی اون هم میشه جادوگر که خب برای من عجیبه که مردم نومنور کجا و اینها کجا. اما در آخر قسمت دوم میرسیم به یکی از خفن‌ترین قسمت‌هایی که در کل سریال دیده بودیم، یعنی ظهور شخصیت آناتار که کاش این اتفاق رو ما در فصل اول میدیدیم که اینقدر انتقاد از فصل اول نمیشد. به هر حال سائرون با ظهور شخصیت آناتار چکه‌ای از قدرت‌هاش رو به اون نشون میده و اون رو کاملا محو خودش میکنه. اون خودش رو آناتار یعنی آورنده هدایا معرفی میکنه و این یعنی ساخت حلقه های جدید.
اما برسیم به قسمت سوم، جایی که خبر خاصی تو این قسمت نیست جز چند نکته کوتاه که به اونها میپردازیم. این قسمت رو با اسب ایسیلدور یعنی برک آغاز میکنیم. این اسب وفادار از جنگلی که موجودات عجیب و غریبی توش وجود دارن میگذره، به یک دخمه‌ای میرسه که یک عنکبوت توی اون زندگی میکنه که این عنکبوت ما رو یاد شیلوب، عنکبوت دنیای ارباب حلقا و هابیت میندازه که شاید هم خودش باشه یا حتی بچه‌های اون باشن. دوستان خط داستانی ایسیلدور به نظر من یکی از مسخره ترین و خسته کننده ترین خطهای داستانی این سریاله، چون همه ما که فیلم های ارباب حلقا رو دیدیم میدونیم که ایسیلدور قرار نیست بمیره و این شخصیت حالاها توی این داستان هست و برای همین من نمیتونم خیلی زیاد با شخصیت ایسیلدور و اتفاقات مربوط به این شخصیت ارتباط برقرار کنم. بعد از ایسیلدور هم میریم سراغ یکی دیگه از خطهای داستانی خسته کننده که به نظر من خط داستانی نومنوره که خیلی پر از حفره است. شما دقت بکنید زمانی که ملکه برگشته و در مراسم ختم پدرش شرکت میکنه، یک زنی میاد به اون سیلی میزنه، در صورتی که ما میدونیم اهانت کردن به پادشاه یا ملکه کمترین مجازاتش مرگ یا زندانیه، ولی خب اونها همدیگه رو در آغوش میگیرن و به خوبی و خوشی همه چی تموم میشه که به نظر من وجود همچین سکانسایی توی دنیای تاریک ارباب حلقا کاملا غیر ضروریه. در ادامه ما میبینیم که ایرین که پالانتیر رو برداشته بود به خاطر برنگشتن ایسیلدور از ملکه عصبانیه و میخواد تا با همکاری کردن با فارازون از ملکه انتقام بگیره. اما بریم به جبهه آدار و اورکا که حسابی از برگشتن سارون ترسیدن و یک ترول بزرگ رو صدا زدن که اسمش دامراده و نکته عجیبی که من متوجه نمیشم اینه که چرا اصلا این ترول از سارون بدش میاد و به خون سارون تشنه است. باز هم میگم توی فیلم‌های ارباب حلقه ها این موجودات در خدمت سارون بودن و براش جون میدادن، ولی اینجا به خونش تشنه. اصلا یک چیز عجیبیه این سریال. تو سکانس بعدی ما شاهد ورود قهرمانانه آروندیر هستیم که میاد و ایسیلدور و اون دختری که همراهش بودن رو نجات میده. زمانی که آروندیر بیاد من خودم یاد نازنین بنیادی میافتم که خب ما میدونستیم ایشون توی فصل دوم نیست، اما چیزی که نمیدونستیم این بود که این شخصیت رو به کل از سریال حذف کردن. دلیل مرگ این شخصیت رو تیرهای اورکا اعلام کردن که گفتن تیرهای اورکا دارای یک سری چرکای کثیفیه که اگه به پوست آدم نفوذ بکنه مرگ اون آدم حتمیه. اما بعد از نبود نازنین بنیادی و شخصیتش برسیم به پسر نچسبش تئو که واقعا این پسر رو اعصابه. حالا نکته جالب اینجاست که یک سری تئوریا در ردیت و فضای مجازی داره دست به دست میشه که میگن تئو همون ویچ کینگ آنگماره که اگه نمیدونید باید بگم که ویچ کینگ آنگمار بزرگترین و قدرتمندترین خادم سارون بود که در سری فیلم‌های ارباب حلقا ما اون رو دیده بودیم. از اونجایی که من تحقیق کردم چیز زیادی از گذشته ویچ کینگ آنگمار تو اینترنت نیست غیر از این که گفتن که اون یک پادشاه از انسان‌ها بوده که بعید به نظر میرسه تئو یک روز بخواد پادشاه بشه. در ادامه ما دوتا دورین رو میبینیم که با هم دیگه آشتی میکنن، یعنی سوم پدر و چهارم پسر که خب اونا با هم دیگه آشتی میکنن و این نشون میده که قرار میتریل رو برای کلبرینبورن ببرن. یه نکته کوتاه هم راجع به ایسیلدور و تئو بگم. زمانی که اونا به جنگل رفته بودن و تحت حمله یه سری موجودات بزرگ قرار گرفتن، من احتمال میدم این موجودات همون درختایی باشن که ما توی فیلم‌های ارباب حلقه ها هم اونا رو دیدیم. اگه اشتباه نکنم قبل از شروع پخش فصل دوم اعلام کردن که این درخت‌ها در این فصل حضور دارن و احتمالاً این دو نفر که 100% ما میدونیم کشته نمیشن و زنده رو همچنان به راه خودشون باقی. برسیم به نومنور و دوباره حفره‌های بزرگ داستانی، اون هم در مراسم تاجگذاری ملکه. زمانی که همه باید ساکت باشن یک شخص داد میزنه دروغگو و باز هم با وجود این همه سرباز هیچ اتفاقی برای اون شخص نمیفته. در نهایت ارین میاد پالانتیر رو به زمین میندازه، میگه که پادشاه و ملکه از این گوی الفی داشتن استفاده میکردن. فارازون حقه باز هم میگه دروغ، اون رو از بین ببرید و میدونست که ملکه با این قضیه مخالفت میکنه و در نهایت با اومدن یک عقاب بزرگ اونها فارازون رو پادشاه خودشون اعلام میکنن و به همین راحتی این خط داستانی رو تمام کردن. اما در پایان این اپیزود اتفاق مهم اینه که نقشه سایرون میگیره و دورفا میتریل رو برای اونها میارن که خیلی جالبه چقدر میتریل کمی برای این حلقه ها نیازه. نکته عجیب جایی بود که سارون اجازه نمیده تا کلبرینبورن خودش میتریل رو بندازه، میتریل رو در دستانش میگیره و اثر خودش رو روی این 7 حلقه میذاره. باید واسه ببینیم که در ادامه چه اتفاقاتی میفته و کلبرینبورن چه زمانی متوجه میشه که آناتار همون سارون خودمون. به نظر من برخلاف فصل اول این فصل خیلی خوب شروع شده و همینطور هم میشد چون این سریال پرهزینه ترین سریال تاریخ دوستان و قطعاً باید بهش فرصت داد و به نظر من بزرگترین اشتباه مردمی که این سریال رو میدیدن و انتقاد میکردن این بود که این سریال رو با سگانه شاهکار پیتر جکسون
اپیزود مقایسه میکردن که خب همونطور که از اسمش پیداست اون سگانه یک شاهکاره و دیگه مثلش ساخته نمیشه. این سریال هنوز 3 فصل دیگه داره و باید بهش مهلت داد تا بتونه خودش رو نشون بده. خب دوستان اگه تا الان ویدیوی 7 فیلم سال 2024 و ویدیوی 30 فیلم برتر تاریخ سینما رو ندیدید، همین الان برید و تو کانال این دو ویدیو رو تماشا کنید. یادتون نره حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو هم سابسکرایب کنید. فراموش نکنید که هر هفته قسمت به قسمت ارباب حلقه ها رو ما بررسی و موشکافی میکنیم. این قسمت چون 3 قسمت با هم دیگه بود سعی کردم تا خلاصه تر توضیح بدم، اما در قسمت های بعدی به طور کامل سکانس به سکانس جلو میریم. دوستان حتما نظراتتون رو در بخش کامنت ها برای من بنویسید. توی روزها خیلی مراقب خودتون باشید و تا درودی دوباره، خدا یار و نگهدارتون.